تا حالا به غذایی که می‌خوریم فکر کردیم؟ از مزرعه‌ای که توش کاشته شده تا کارخونه‌ای که توش بسته‌بندی شده، یه انقلاب بی صدا در جریانه. فناوری داره هر مرحله از تولید رو از این رو به اون رو میکنه و موتور اصلی این تحول هم کسی نیست جز هوش مصنوعی. بیایم با هم ببینیم این انقلاب دقیقاً داره چطور اتفاق میفته. 9.9 میلیارد. این فقط یه عدد بزرگ نیست. این جمعیت پیش بینی شده دنیا تا سال 2050. حالا سوال اینجاست: چطور قراره این همه آدمو سیر کنیم؟ روش‌های قدیمی دیگه جواب نمیده، چون فشار روی منابعمون واقعاً بی‌سابقه است. دقیقاً این همون سوال اصلیه که امروز می‌خوایم بهش جواب بدیم. دیگه نمیشه با روش‌های سنتی ادامه داد. ما به یه راه حل هوشمندتر، سریعتر و البته پایدارتر نیاز داریم. اونم خیلی فوری. خب راه حل چیه؟ اینجا پای کارخونه‌های هوشمند به میون میاد، جایی که هوش مصنوعی وارد خط تولید میشه تا همه چیز رو مدرن کنه و استانداردهای کارایی و کیفیت رو حسابی جابجا کنه. حالا وقتی میگیم هوش مصنوعی تو صنعت غذا، دقیقاً منظورمون چیه؟ ببینین خیلی ساده است، یعنی ماشین‌های هوشمندی که میان کارایی رو انجام میدن که قبلاً فقط از چشم و دست انسان برمیومد. اما با چه سرعتی؟ با سرعتی باور نکردنی و با دقتی که واقعاً از توانایی ما خارجه. نکته جالب اینه که هوش مصنوعی یه چیز تک نیست. انواع مختلفی داره که هر کدوم یه کار خاص میکنن. مثلا بینایی ماشین رو در نظر بگیرین. این مثل یه نگهبان فوق‌العاده تیزبینه که هیچ عیب و ایرادی از زیر دستش در نمیره. یا یادگیری عمیق که مثل یه کاراگاه حرفه‌ای الگوهایی رو پیدا میکنه که اصلاً به چشم ما نمیاد. و از همه باحال‌تر هوش مصنوعی پیشبین که مثل یه پیشگو عمل میکنه و قبل از اینکه مشکلی پیش بیاد به ما خبر میده. خیلی خوب، تا اینجا تئوری بود. حالا بیایم ببینیم این فناوری‌ها تو دنیای واقعی چطور کار میکنن. اینجا دقیقاً همون جاییه که تئوری تبدیل به واقعیت میشه و ماشینا حواسی پیدا میکنن که حتی از ما هم قوی‌تره. و فکر نکنین اینا فقط قصه‌های اونور آب‌ها، نه. همینجا تو ایران خودمون نوآوری داره اتفاق میفته. یه شرکت دانش بنیان تو پارک علم و فناوری دانشگاه تهران دستگاهی ساخته که یه مثال فوق‌العاده از همین فناوری‌های پیشرفته است. قابلیت این دستگاه یعنی سورچین واقعاً آدم رو شگفت زده میکنه. این دستگاه با هوش مصنوعی عیب‌هایی رو تو پسته پیدا میکنه که حتی بهترین دستگاه‌های خارجی هم از پسش برنمیاد. خب این یعنی چی؟ یعنی پسته‌ای که صادر میشه کیفیتش حرف نداره، ضایعات به کمترین حد ممکن میرسه و مهمتر از همه ارزش افزوده محصول به جای اینکه خام فروشی بشه همینجا تو کشور خودمون میمونه. خب دیدن یه طرف ماجراست، اما حس بویایی چی؟ آیا یه ماشین میتونه بو هم بکشه؟ این سوال ما رو یه پله بالاتر میبره. به جایی که ماشین‌ها توانایی‌های حسی خیلی پیچیده‌تری پیدا میکنن. و جواب بله است. پژوهشگرای دانشگاه تهران یه بینی دیجیتال رو با بینایی ماشین ترکیب کردن و یه دستگاه منحصر به فرد ساختن. کاری که این دستگاه میکنه اینه که میتونه رسیده بودن میوه‌ها رو تشخیص بده، اونم بدون اینکه حتی بهشون دست بزنه. اینجا تفاوت رو قشنگ میشه دید. قبلا چی کار میکردیم؟ میوه رو فشار میدادیم تا ببینیم رسیده است یا نه، که خب خیلی وقتا بهش آسیب میزد. اما حالا این دستگاه جدید با تحلیل رنگ و بو با یه دقت فوق‌العاده میگه که میوه آماده مصرف یا نه. نتیجهش چیه؟ ضایعات خیلی خیلی کمتر و کیفیت محصول نهایی خیلی خیلی بالاتر. خب تا اینجا در مورد بازرسی‌های تکی حرف زدیم. حالا بیاین یه نگاه کلی‌تر بندازیم و ببینیم هوش مصنوعی و اتوماسیون چطور کل فرایند تولید رو از اول تا آخر مدیریت میکنن. مثلا یه خط تولید آبمیره مدرن رو در نظر بگیریم. شاید از دور ساده به نظر بیاد، ولی در واقع یه فرایند خیلی پیچیده و چند مرحله‌ایه. از همون اول که میوه‌ها شسته میشن تا لحظه آخر که محصول بسته‌بندی میشه، هر قدم باید با دقت کامل انجام بشه. اینجوریه که کیفیت اون آب میوه‌ای که دست شما میرسه تضمین میشه. و اینجا دقیقاً همون جاییه که جادوی اصلی اتفاق میفته. قدرت این سیستم فقط تو تک تک ماشیناش نیست، بلکه تو اون مغز مرکزیه، یعنی همون هوش مصنوعی. این مغز کاری میکنه که همه این بخشای جدا از هم مثل یه ارکستر هماهنگ و بی‌عیب و نقص با هم کار کنن. نتیجه این هماهنگی فوق‌العاده چیه؟ کیفیت ثابت و قابل اعتماد. یعنی هر بطری آب میوه‌ای که برمی‌دارین دقیقاً مثل بطری قبلی و بعدیه. این اتوماسیون هوشمند خطای انسانی رو کلاً حذف میکنه و به جاش دقت 100% میاره.
خب حالا که اینا رو دیدیم بیاین یه قدم بریم عقب و به تصویر بزرگتر نگاه کنیم. این همه فناوری واقعا چه تأثیری روی کل سیستم غذایی ما میذاره؟ مزایا کاملا روشنه. اول از همه ایمنی غذا بالاتر میره. دیدیم که چطور ماشین‌ها آلودگی‌ها رو با چه دقتی پیدا میکنن. دوم، ضایعات کمتر میشه چون همون اول کار محصولات خوب از بد جدا میشن. و سوم، پایداری بیشتر میشه چون منابعی مثل آب و انرژی خیلی بهینه‌تر مصرف میشن. البته این مسیر گل و بلبل هم نیست. چالش‌هایی هم وجود داره. مثلا هزینه اولیه این سیستم‌ها بالاست و به کلی داده با کیفیت هم نیاز دارن. اما از اون طرف مزایایی مثل کارایی بالاتر و کیفیت فوق‌العاده اونقدر ارزشمنده که این سرمایه‌گذاری رو کاملا منطقی میکنه. و این تازه اول راهه. هرچی که میگذره هوش مصنوعی داره نقش مهمتری تو آشپزخونه‌های صنعتی ما بازی میکنه و مرزهای غیر ممکن رو جابجا میکنه. دیگه سوالی نیست که آیا هوش مصنوعی آینده غذا رو میسازه یا نه. این یه واقعیت. سوال اصلی اینه که ما قراره از این ابزار فوق‌العاده قدرتمند برای ساختن چه آینده‌ای برای غذامون استفاده کنیم. خب این هم از بررسی امروزمون. واقعا امیدوارم که این توضیحات براتون مفید بوده باشه و ازش لذت برده باشید. دمتون گرم که تا آخر این تحلیل همراهمون بودید. میدونم که وقتتون خیلی با ارزشه و اینکه این زمان رو گذاشتی تا این موضوع رو دنبال کنید واقعا برای ما جای قدردانی داره. خیلی ممنونم ازتون. ببینید اگه از این سبک تحلیل‌ها و بررسی‌های عمیق خوشتون میاد، یادتون نره که کانال تحلیل هوشمند رو سابسکرایب کنید. اینجوری تحلیل‌های بعدی ما رو از دست نمیدید. ما هم قول میدیم که هر دفعه با محتوای کاربردی‌تر و جذاب‌تر برگردیم. یه لایک ساده از طرف شما یه حمایت خیلی بزرگ برای ماست. این کارتون باعث میشه این تحلیل به دست آدمای بیشتری برسه که مثل خودتون دنبال یادگیری هستن. و خب این بهترین انرژی هست که میتونیم برای ادامه کارمون بگیریم. اما کار ما اینجا تموم نمیشه. توی تحلیل بعدیمون میخوایم یه قدم بریم جلوتر. قراره ببینیم چطوری میتونیم این چیزایی که امروز یاد گرفتیم رو برداریم و باهاش مهارت‌های واقعی و کاربردی بسازیم. مهارت‌هایی که مستقیم روی رشد فردی خودتون تأثیر میذاره. پس یه بار دیگه ممنون که وقت گذاشتید. حالا که این اطلاعات جدید رو دارید، سوال اصلی اینه: واقعاً برای برداشتن قدم بعدی توی مسیر رشدتون آماده اید؟ فکر کنید که چطور میتونید از همین امروز از این دانش استفاده کنید.